بازی همستر مثل بقیه بازی ها بازی میکنی، تازه پولم داری در میاری. دوستم، پنیر مفت فقط توی تله موش پیدا میشه. داری با خودت چیکار میکنی؟ این بازی کاملا برای این طراحی شده که روی روح و روان افراد تأثیر منفی بذاره. کرونا رو که یادتونه، یه بیماری واگیرداری که روی جسم اثر میذاشت و این بازی یک بیماری واگیرداریه که روی روح و روانتون تأثیر میذاره. اصلا این بازی برای چی طراحی شده؟ چون این سیاره دیگه به آدمای ضعیف نیازی نداره. یادت باشه قانون این سیاره قانون بهاست. هیچ چیزی رو مفت بهت نمیدن. تو داری بازی میکنی و میگی مفتم دارم در میارم، تو داری یک بهای سنگین رو پرداخت میکنی. یادتونه گفتم قراره یه بیماری واگیرداری، یه بیماری همه‌گیر سختی بیاد؟ همستر میتونه همون بیماری باشه. لطفاً این پستو برای هر کسی که دوستش داری بفرست. این بازی اصلاً یک بازی معمولی نیست. دارن کنترلت میکنن.